بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه شما محصلین عزیز. خوش آمدین به یکی از دروس دیگر مضمون دیتا کمیونیکیشن. در این درس ما شما روی ترانسمیشن ایمپیرمنتس یا موانعی که به خاطر انتقال دیتا از سورس به طرف دستینیشن هست را مورد بحث قرار میدیم. یعنی کدام موانع هست که سبب ضعیفی سیگنال میشه، کدام موانع هست که سبب میشه سیگنال ما شما به صورت درست در طرف ریسیور به دست نبیاید. تمامی موانع را ما شما در این درس مورد بحث قرار میدیم. هر موانعی که سبب شود که در سیگنال ما شما تغییر بیاید یا سیگنال ما شما ضعیف شود یا کاملا سیگنال ما شما محو شود و از بین بره، این ما شما به نام ترانسمیشن ایمپیرمنتس یا موانع ترانسمیشن یا موانع انتقال دیتا یاد میکنیم. در کل تمام موانع را ما شما به 4 کاتگوری تقسیم بندی میکنیم که یکی اتنیویشن هست و دیگه دیستورشن هست و نویز هست و دیلی دیستورشن هست. یعنی این 4 موانع هست که سبب میشه دیتا به صورت درست از طرف سورس به طرف دستینیشن انتقال نکنه یا سیگنالی که جنریت شده از سورس به دستینیشن به صورت درست انتقال داده نشود. میایم دانه به دانه روی هر کدام از این موانع صحبت میکنیم. اولش گفتیم به نام اتنیویشن یاد میکنن. هر قدر سیگنال ما شما از طرف سورس به طرف دستینیشن میره، همه قدر سیگنال ما شما ضعیف میشه، چون هر سیگنال ما شما یک فریکونسی مشخصی را می داشته باشه و وقتی فریکونسی در حال انتقال می باشه یا سیگنال ما شما در حال انتقال هست، تعداد دور با فیواید زمان ازی کمتر شده میره و در نتیجه سبب میشه که سیگنال ما شما ضعیف شود. ای که سیگنال نظر به زمان یا نظر به فاصله ضعیف شده میره، ایره ما شما کدام موانعی که سبب از این میشه که سیگنال ما شما ضعیف شود، ایره ما شما به نام اتنیویشن یاد میکنیم. مثلا در شبکه های وایرلس وقتی سیگنال انتقال داده میشه از طرف وایرلس، از یک وایرلس آنتنا با وایرلس آنتنای دیگه، در اینجا یک تعداد موانع ممکن سبب ضعیفی سیگنال ما شما شود. مثلا اگر سیگنال از یک دیوار عبور میکنه یا اگر سیگنال از یک دیوار خصوصا المونیمی عبور میکنه یا سیگنال از یک محیط عبور میکنه که محیط مرطوب هست، در اینجا سبب میشه که سیگنال ما شما ضعیف شود که این باز در شبکه های وایرلس به نام FSPL یا فری اسپیس پات لاس هم یاد میکنن. پس خود فری اسپیس پات لاس یا FSPL که در نتیجه موانعی که در صد راه سیگنال ما شما میای و سیگنال ضعیف میشه، این خود از یک نوع اتنیویشن هست. پس خلاصه میسازیم که اتنیویشن هر مانعی که سبب ضعیفی سیگنال ما شما باشه یا تعداد مقدار انرژی که در سیگنال ما شما کم میشه در مسیر راه وقتی سیگنال انتقال داده میشه، این ما شما به نام اتنیویشن یاد میکنیم. یک نمونه که شما در این گراف میبینین، مثلا در این گراف شما میبینین که اوریجینال سیگنال ما شما شکل تابعی ساین را می داشته باشه و جنریت شده. در پوینت A ای دارای یک انرژی یا یک مقاومت می باشه. وقتی سیگنال ما شما انتقال داده میشه و در پوینت B میرسه، ممکن در پوینت B شکل سیگنال ما شما تغییر خورده. قسمی که میبینین گراف هایشان هم متفاوت هست. پس این تغییر شکل در خود در حقیقت هم فریکونسی ما شما سبب ای بوده که در مسیر را خود فریکونسی یا سیگنال ما شما مواجه با موانع شده و در نتیجه از قدرت سیگنال ما شما کم میشه. در شبکه های دیجیتال کمیونیکیشن ما شما یا در دیجیتال نتورک ها ما شما قدرت سیگنال ها را به دیسیبل اندازه گیری میکنیم. دیسیبل در حقیقت مقدار قوتی همون سیگنال ما شما را نشان میده. وقتی میخوایم دیسیبل را پیدا بکنیم، از فرمول 10 ضرب در لوگاریتم P2 تقسیم P1 به قاعده 10 استفاده میکنیم. P2 همون قدرت سیگنال ما شما در نقطه پوینت 2 یا نقطه دومی می باشه، یعنی در کدام نقطه‌ای که سیگنال ما شما رسیده، و P1 نقطه‌ای هست که سیگنال ما شما تازه جنریت شده. پس این در حقیقت همون قدرت نسبی هست که ما شما به خاطر همون سیگنال خود محاسبه میکنیم. وقتی سیگنال از نقطه سورس به دستینیشن میرسه، ما شما میتونیم قدرت سیگنال را در دستینیشن هم اندازه گیری بگیریم و قدرت سیگنال را در سورس هم اندازه بگیریم. وقتی خواسته باشیم نسبت از این را پیدا کنیم، نسبت از اینا را باز ما شما به dBm یا دیسیبل میلی وات هم نشان داده میتونیم. اگر قرار باشه سیگنالی که ما شما انتقال میتیم در مسیر را او قدر ضعیف شود که نتونه به دستینیشن برسه، ما شما در شبکه های وایرلس و در انالوگ ترانسمیشن میتونیم از امپلیفایر استفاده بکنیم. و در صورتی که شبکه های ما شما شبکه های یا ترانسمیشن سیستم ما شما دیجیتال هست، میتونیم باز ما شما از ریپیتر استفاده بکنیم. و در درس قبلی هم گفتیم که امپلیفایر کاری که میکنه این هست که سیگنال های ما شما را تقویت میبخشه ولی سیگنال ها را دوباره جنریت نمیکنه.
و ریپیتر همین هست که سیگنال های ما شما را وقتی که به دست میاره اگر ضعیف شده باشه او را دوباره جنریت میکنه. به او خاطر افیشنسی و موثریت امپلیفایر خوب است. امپلیفایر کارش به سرعت انجام میده، ولی مشکل دی هست ممکن سیگنالی که جدیدن جنریت شده مقدار نویز بالایش علاوه شده باشه که سبب دیستورشن میشه. و همچنان اگر ما شما از ریپیتر استفاده میکنیم، خوبی ریپیتر دی هست که سیگنالی که دوباره جنریت میشه بالایش نویز اضافه نمیشه. پس در ریپیتر ما شما ریلایبیلیتی خوبتر می داشته باشیم و در امپلیفایر ما شما افیشنسی خوبتر می داشته باشیم. پس این انتخاب در دست ما شما هست که در شبکه ها از امپلیفایر استفاده میکنیم یا از ریپیتر. ولی معمولی قسم هست که در شبکه های وایرلس زیادتر از امپلیفایر استفاده میشه و در شبکه هایی که به شکل کیبل هست زیادتر از ریپیتر استفاده میشه. خب ما شما یکی از دلایل گفتیم سبب ضعیفی سیگنال ما شما میشه او اتنیویشن هست، یعنی مقدار قوت سیگنال ما شما که در مسیر را کم میشه نظر به موانع متفاوتی را ما شما به نام اتنیویشن یاد میکنیم. در شبکه هایی که وایر باشه اتنیویشن به شکل هست که مقاومت خود جریان ما شما میفهمین از دوران مکتب ما شما خواندیم که مقاومت در جریان برق هر چیزی که در مخالف جریان برق در حرکت باشه و سبب ضعیفی جریان برق شوه او رو ما شما به نام مقاومت یاد میکنیم که به اوم اندازه گیری میشه. در کیبل های نتورک هم ما شما این مقاومت می داشته باشیم، چون در کیبل های نتورک دیتا ما شما به شکل سیگنال های الکترونیکی در حال انتقال می باشه، یعنی به شکل برق هست و در مقاومتی که در مقابل سیگنال های الکترونیکی قرار داره سبب اتنیویشن یا ضعیفی سیگنال ما شما در کیبل ها میشه. دیگه ما شما مانعی که سبب ضعیفی سیگنال ما شما میشه یا امپیرمنت دومی که ما شما می داشته باشیم به نام دیستورشن یاد میشه. دیستورشن در حقیقت هر مانعی که سبب تغییر شکل در سیگنال ما شما شوه، یعنی همون گراف سیگنال ما شما کاملا تغییر بخوره یا دوباره تشکیل شوه، ریفورم شوه یا ریشیپ شوه، این ما شما به نام دیستورشن یاد میکنیم. مثلا با یک مثال اگر شما در قسمت ببینین ما شما یک کامپوزیت سیگنال را داریم که از سه سیگنال دیگه تولید شده که ما شما در درس‌های قبلی هم گفتیم که کامپوزیت سیگنال ما شما از چند سیگنالی که هم فیز باشه یا متفاوت الفیز باشه میتونه ایجاد شوه و این سبب میشه که یک سیگنال قوی‌تر را ما شما داشته باشیم که نزدیک به سیگنال هایی باشه یا نزدیک به گراف هایی باشه که شکل اسکوئر را می داشته باشه. مثلا اگر سورس دیتا را انتقال میده، کامپوزیت سیگنال ما شما در این طرف نشان داده شده و تمام کامپوننت هایی که کامپوزیت سیگنال را ساخته کلشان هم فیز هست، از نقطه صفری محور سیستم کمیت وضعیه تمام شروع شده که دقیقاً شکل تابع ساین را می داشته باشه. اگر این ما شما در یک میدیا انتقال میتیم و این سبب میشه که در طرف ریسیور وقتی کامپوزیت سیگنال را ما شما می داشته باشیم و از او امو فاندامنتال سیگنال های کامپوننت هایش می سازیم، اگر اونا را ما شما ببینیم در فازشون تغییر آمده. مثلا سیگنال اولی رو شما میبینین که از نقطه صفری سیستم کمیت وضعیه قائم شروع شده ولی شکل تابع ساین را دیگه نمی داشته باشه. یا سیگنال دومی را اگر میبینین در این قسمت از نقطه صفری شده، در صورت که از نقطه یک مثلا شروع شده، و سیگنال سوم ما شما مثلا هم پس از نقطه صفری شده صفری شروع شده. پس قسمی که میبینین در سیگنال های ما شما یک تغییر ایجاد شده، در فاز یا در فیز سیگنال ما شما یک تغییر ایجاد شده که این سبب تغییر شکل در امو کامپوزیت سیگنال ما شما در نهایت در خود سیگنال ما شما میشه که میگیم هر مانعی که سبب تغییر فاز در فاندامنتال سیگنال های ما شما میشه و این سبب میشه که در اصل سیگنال ما شما در تابع یا در گرافش تغییر شکل ایجاد شود. پس در نتیجه ما شما میگیم که اون موانع را به نام دیستورشن یاد میکنن. دیستورشن میتونه در جاهای متفاوتی در نتورک اتفاق بیفته. نمونه های متفاوتی را هم ما شما میتونیم داشته باشیم. یکی از نمونه های خیلی مشابه به دیستورشن یا نمونه خیلی واضح دیستورشن را به نام ISI یاد میکنن یا Inter-Symbol Interference. Inter-Symbol Interference قسمی هست که دو فریکونسی یا دو فاندامنتال فریکونسی ما شما یکی دیگر را اوورلپ میکنن. اینترفرنس هدف از امو اوورلپ کردن دو فریکونسی هست که یا دو چینل هست که ما شما می داشته باشیم. پس اینتر-سیمبل اینترفرنس یک نمونه از دیستورشن هست که در این سبب میشه که یک سیگنال ما شما یا یک فریکونسی ما شما فریکونسی دیگر را اوورلپ بکنه و در نتیجه در طرف ریسیور وقتی دیتا را به دست میاره چیزی را که سندر انتقال داده به عین شکل به دست نمیاره. پس دیگه اینتگریتی دیتا ما شما هم از بین میره. خب پس تا حال دو مانع را ما شما گفتیم، یک اتنیویشن
که گفتیم از سبب ای که سیگنال ما شما در میدیا چی وایر باشه چی وایرلس وقتی پروپاگیت میشه ممکن در مسیر را یک مقدار انرژی خود از دست بده و در نتیجه سبب تضعیف یا ضعیفی سیگنال ما شما شود. و دیگه گفتیم که دیستورشن هست که خود دیستورشن در حقیقت تغییر شکل در امو سیگنال ما شما هست، تغییر شکل در کمپوزیت سیگنال ما شما را به نام دیستورشن یاد میکنه و یک از تطبیقات مشهورش هم گفتیم به نام ISI یاد میکنن. مانع دیگه ای را که ما شما در سیگنال های خود می داشته باشیم که سبب تخریب سیگنال های ما شما میشه او را به نام نویز یاد میکنن. نویز هر سیگنالی که بجز از اون سیگنالی که ما شما اینترستد هست و از اون دیتای خود به دست میاریم، هر سیگنال دیگه ای که ما شما در اطراف همون سیگنال اصلی خود داشته باشیم او را به نام نویز یاد میکنن. مثلا فرض بکنین که شما از طریق تلویزیون یک چینل خاص را تماشا میکنین، پس کدام فریکونسی یا کدام چینل را که شما تماشا میکنین انتنای تلویزیون شما فقط باید از همون چینل دیتا را به دست بیاره، ولی انتنای شما در عین زمان میتونه که فریکونسی های چنل های دیگه که پخش میشه توسط دیگه تلویزیونا اونا را هم امو انتنای شما سیگنال هایش میبینه و اون سیگنال ها بالای اصل سیگنال شما تاثیر میداشته باشه. مثلا شما چینل طلو را میبینین، همزمان انتنای تلویزیون شما از چینل آریانا تلویزیون یک و دیگه تلویزیون ها هم از چینل از اونا هم سیگنال ها را به دست میاره، ولی از بین تمام سیگنال ها کوشش میکنه که از اون سیگنالی که تلویزیون طلو پخش میکنه یا در کدام چینلی که تلویزیون طلو سیگنال پخش میکنه از امو دیتای خود به دست بیاره. پس چینل دیگه تلویزیون ها یا امو سیگنال هایی که از توسط دیگه تلویزیون ها پخش شده اونا را ما شما دیگه به نام نویز یاد میکنیم. مثلا فرض بکنین مثال دیگه نویز مثل این میمونه که شما در یک کتابخانه میخواین درس بخوانین، یا فرض بکنین شما میخواین در یک اتاقی که تعداد افراد زیاد است با یک فرد مشخص صحبت کنین در حالی که همزمان تمام افراد صحبت میکنه. پس فردی که همراه شما صحبت میکنه سخنای او به شما اینترستد دیتا هست و شما باید تنها امو را باید بشنوین و افراد دیگه که صحبت میکنه شما نمیخواین گپای اونا را بشنوین، اونا را ما شما باز به نام نویز یاد میکنیم. پس هر قدر لول نویز زیاد باشه اما قدر ما شما سبب میشه که دیتای خود به صورت درست به دست نبیارین. در شبکه ها هم همین قسم هست، وقتی دیتا از طرف سورس به طرف دستینیشن انتقال داده میشه خیلی اوقات قسمی هست که تنها ما شما یک سیگنال مشخص را به دست نمیاریم بلکه چندین سیگنال را به دست میاریم که قرار است ما شما تنها از یک سیگنال دیتای خود بگیریم و او را ما شما پروسس بکنیم. پس ما شما میگیم هر ادیشنال سیگنال را که ما شما در اطراف همون سیگنال مرکزی خود به دست میاریم اونا را ما شما به نام نویز یاد میکنیم. تمام نویز ها هم به 4 دسته تقسیم بندی میشه. یک ترمال نویز هست، دیگه ما شما اینترمودولیشن نویز را می داشته باشیم، کراس تاک نویز را داریم و امپولس نویز را می داشته باشیم. ترمال نویز مثلا از اثر بلند رفتن درجه حرارت در یک میدیا به دست میاد. مثلا اگر درجه حرارت در اطراف یک کیبل که کیبل نتورک هست و دیتا را انتقال میده، اگر درجه حرارت در پهلوی از بسیار بالا میره، وقتی امو الکترون هایی که دیتا ما شما را انتقال میده در کیبل او الکترون ها بسیار یک ضربان شدید می داشته باشن که سبب از این میشه که الکترون های ما شما به شدتی که باید در کیبل انتقال پیدا بکنه را نمیکنن و این سبب میشه که دیتا ما شما بسیار ضعیف انتقال پیدا بکنه. این و نویز را که از اثر درجه حرارت بالای سیگنال های ما شما فشار وارد میکنه این را ما شما به نام ترمال نویز یاد میکنیم. اگر خواسته باشیم ما شما ترمال نویز را دریافت بکنیم، در این قسمت یک فرمول نشان داده شده که N0 مساوی هست با K ضرب در T که واحدش هم واتس فر هرتز است. ما شما میفهمیم که وات فر هرتز از دوران مکتب خواندیم که این را به نام ژول هم یاد میکنن که این واحد همو انرژی هست. پس اگر خواسته باشیم ما شما این را دریافت بکنیم که چگونه چقدر جول بالای دیتای ما شما تاثیر گذاشته یا چقدر جول یا چقدر مقدار انرژی بالای سرعت انتقال الکترون های ما شما در یک کیبل تاثیر گذاشته، میتونیم از این فرمول استفاده بکنیم. در اینجا که یک عدد ثابت هست که به نام بولتزمن کانستانت یا ثابت بولتزمن هم یاد میکنن که 1.38 ضرب 10 به توان منفی 23 جی فر کی یا جول فر کی هست. و همچنان ما شما دیگه تی را می داشته باشیم که تی هم تمپریچر یا درجه حرارت می باشه که در اطراف همون کیبل ما شما قرار داره. دیگه یک مثال گفته شده، مثال 3.1 هست، گفته room temperature is usually specified as T is equal to 17 Celsius or 209 K. At this temperature the thermal noise power density is،
یعنی گفته شده که درجه حرارت اگر 17 درجه سانتیگراد باشه شما در این حالت امو ترمال نویز را دریافت بکنین. خب گفتیم که یک عدد ثابت هست که 1.38 ضرب 10 به توان منفی 23 هست. این ما شما ضرب در 290 می سازیم که در نتیجه اگر ما شما محاسبه بکنیم منفی 204 دی بی وارد پر هرتز دریافت میشه. پس ما شما میگیم ترمال نویز امو نویزی هست که از اثر درجه حرارت بالای سیگنال های ما شما تاثیر منفی میگذاره. دیگه ما شما انتر ماژولیشن نویز را می داشته باشیم. اگر ما شما در یک کیبل خواسته باشیم که چندین سیگنال را انتقال بدیم، امروزه یک از تکنولوژی که در نتورک استفاده میشه تکنولوژی ملتیپلکسینگ هست. در تکنولوژی ملتیپلکسینگ ما شما چندین دیتا را یا دیتای متفاوت را از یک کیبل انتقال میدیم. مثلا همزمان شما در لپتاپتان هم یوتیوب تماشا میکنین و همچنان همزمان در اینترنت دانلود منیجر ممکن شما یک فایل را دانلود بکنین. پس همزمان دیتای هر دوی اپلیکیشن از یک کیبل به دست میاد. پس این به این معنی هست که در یک کیبل شما چندین سیگنال را در حال انتقال می داشته باشین. سیگنال هایی که در یک کیبل انتقال میکنن طبعا این سیگنال ها بالای که دیگه تاثیر میگذارن و این تاثیرشان تاثیر منفی هست. کمی تاثیر را به نام انتر ماژولیشن نویز یاد میکنن. دیگر نوع نویز را که ما شما داریم به نام کراس تاک نویز یاد میکنن. هر وقتی که ما شما دو یا چند کیبل را بندل بسازیم، مثلا خیلی اوقات وقتی ما شما نتورک را ایجاد میکنیم از دگ های استفاده میکنیم. دگ ها در حقیقت مثل امو کارتون میمانه یا مثل یک کارتنی هست که در داخلش ما شما چند کیبل جاسازی میکنیم و از چند کیبل و چند یوزر ما شما خدمات میدیم. چندین کیبلی که در یک دگ قرار می داشته باشد تاثیرات منفی بالای یکی دیگه دارن. یعنی هر قدر تعداد کیبل ها در یک دگ زیاد باشه اما قدر تاثیرات منفی سیگنال هایی که در دو کیبل انتقال میکنه را می داشته باشیم. به او خاطر در نتورک امروزه ما شما دو رقم کیبل های تویستد پیر داریم. یکی شیلدد هست و دیگه ان شیلدد هست. همون شیل یا همون پوشی که در اطراف پوشی مثل یک پوش زرورقی میمونه در اطراف کیبل های تویستد پیر که هست. این به این خاطر هست که نگذاره که از محیط یا از اطراف چقدر سیگنال هایی که است تاثیر منفی بالای هم سنترال سیگنال ما شما داشته باشه. و اگر ما شما این پوش را نداشته باشیم، یعنی هم پوش زرورقی نباشه، انشیلدد تویستد پیر باشه، باز امکان از این هست که سیگنال های بیرونی بالای سیگنالی که دیتای ما شما را انتقال میکنه را تاثیر منفی داشته باشه. پس کدام سیگنال هایی که در اطراف سیگنال مرکزی ما شما هست، در اطراف کیبل ما شما هست و تاثیر منفی بالای انتقال دیتای هم سیگنال ما شما می داشته باشه، این را به نام کراس تاک نویز یاد میکنن. پس از او خاطر میگن که کراس تاک در کیبل های انشیلدد تویستد پیر بالاتر هست نسبت به کراس تاک در کیبل های شیلدد تویستد پیر. دیگه نویز را که ما شما می داشته باشیم به نام امپولس نویز یاد میشه. امپولس نویزی هست که در یک مقطع بسیار کوچک زمانی، یعنی یک نویز یک سیگنال هست در یک مقطع بسیار کوچک زمانی جنریت میشه و قدرت بسیار بالا را می داشته باشه. مثلا فرض بکنین ما شما یک کیبل نتورک را از هوا عبور داده باشیم. مثلا فرض بکنین بین دو آپارتمان ما شما یک کیبل را از هوا عبور داده باشیم. وقتی مثلا فرض بکنین رعد و برق میشه، ممکن یک اشعه بسیار کلان برق جنریت شوه و او سبب شوه که دیتایی که در کیبل ما شما انتقال داده میشه او را تخریب بکنه. پس امو سیگنالی که رعد و برق جنریت میکنه با اساس صوت بسیار حجمی که می داشته باشه و امو الکترون هایی که جنریت میشه سبب میشه که دیتای ما شما در یک مقطع بسیار کوچک زمانی یک ضربه بسیار بزرگ را ببینه. یعنی امپولس نویز سیگنال هایی هستند که در یک مقطع کوچک زمانی ایجاد میشه و سبب تخریب بسیار بزرگی بالای دیتای ما شما میگذاره و حتی کاملا خیلی اوقات هم سبب از بین رفتن دیتای ما شما میشه. این را به نام امپولس نویز ما شما یاد میکنیم. پس همین 4 رقم نویز را ما شما داریم که یکی ترمال نویز بود، دیگه انتر ماژولیشن نویز بود، کراس تاک نویز بود و امپولس نویز بود. در کل ما شما گفتیم که این موانع هست که سبب میشه دیتای ما شما به سرعت انتقال داده نشوه و یا سیگنال های ما شما در مسیر راه ضعیف شوه. در درس بعدی ما شما روی چنل کپاسیتی صحبت میکنیم. امید است درس براتون مفید واقع شده باشد. تا درس های بعد، الله حافظ.